برم سراغ انسان خردمند. انسان خردمند آن میتکن خودت. سلام آرمین جان نوابی، درود میفرستم برای خودت و تمام عزیزان و دوستداران برنامه زیبای شما جمهوری بی خدایان. بنده از ایالات ویرجینیا امریکا با شما با تماس شدیم و آرزو میکنم که اوقات خوب و خوش داشته باشین. امیدوارستم دوستا با لهجه ما کمک آشنایی ندارن، چون من اهل افغانستان هستم و کمک به اصطلاح فارسی که ما صحبت میکنیم کم تفاوت با لهجه دوستای ایرانی ما داره. برنامه شما را همیشه میشنوم و با صفحه خود همیشه اشتراک میگذارم. جا داره که تشکری کنم مزهماتتان که همیشه در راستای روشنفکری و روشنگری همیشه تلاش میکنین و میمونای بسیار خوب و دانشمند در برنامه زیبایتان دعوت میکنین. یک جهان سپاس آرمین جان نوابی عزیز. ممنون. وجود شما عزیزان همیشه در راستای مبارزاتتان پر از انرژی های مثبت باشه و به همین طور مبارزاتتان همیشه ادامه بدین. ما با وجود شما جوانا و تمام عزیزان و روشنفکران افتخار میکنیم. ممنون، خیلی ممنون، خیلی لطف دارید. خواهش میکنم آرمین جان نوابی. امیدوارستم که خسته کن تمام نشم برای دوستا و عزیزانی که چند لحظه با شما باشم. ما فقط نمیخوایم که زیاد صحبت کنم، بسیار کوتاه میخوایم که با شما عزیزان یک چند لحظه در صفحه مزاحم باشم. البته دیگه امیدوارستم دوستایی که باز اگر در جریان لا بلای صحبت های ما را نفهمید، یعنی با لهجه ما آشنایی نداشت، میتونن که آزادانه سوالات داشته باشن، مشکل نیست. شما خیلی واضح صحبت میکنین، من مشکلی نیست، لهجهتون هم خیلی قشنگه. خواهش میکنم آرمین جان. قدم یکی از علاقمندان خودت هستم، همیشه برنامه زیبایت گوش میگیرم و میمانه بسیار خوب تکرار میکنم که میمانه بسیار خوب در برنامه تان دعوت میکنین. من یکی از کسایی هستم که شفته عرفان جان کسرایی هستم، یکی از آتیست های بسیار خوب، دانشمند های بسیار خوب که در برنامه بی بی سی در برنامه پرگار همیشه اشتراک میکنه و یکی از کسایی است که سرسخت طرفدارای ریچارد داوکینز، نظری های ریچارد داوکینز و یک سرک شما در چارلز داروین را که در پروفایل ما میبینین و یکی از طرفدارای از اینا هستن و اونا به یک عقیده هستن که تمام موجودات زنده، ما خو عقیده نمیگیم چون از لحاظ دانشمندا عقیده چیزی مانا نداره، خب ما چون مطلق نیست در علم، چی میگن دانش، در چیز مطلق وجود نداره، فقط ما شما چیزی را که میگیم چی میگن امو مطلق نیست دیگه، کمی ساده تر بگویم آرمین جان قن، تمام موجودات زنده را که ما شما بروی زمین میبینید نه همشون اثر منشه مشترک داره و یه اثر تصادف در اماق اقیانوس ها به وجود آمده و منشهش هم یک سلول یا یک ما افغان ها حجره میگیم، شما دوستای ایرانی ما سلول میگن یا سل، هم یک سل است، هم یک سل است که در اماق اقیانوس ها آمده و بعدا تمام موجودات زنده مغلق به وجود آمده و امروز ما انسان ها که صاحب عقل و توانایی های فکری خوب شدیم، می از سبب تلاش اجداد ما و شما بوده که اینا تلاش کردن نگذاشتن که نسلشان منقرض شود و امروز ما و شما به این حالت رسیدیم آرمین جان نوابی عزیز. و چقدر خوب است که ما و شما امی دانشمندا و کسایی که تلاش کردن امروز امی زندگی که ما و شما داریم و از آسایش را که ما و شما میبریم، این همش از اثر تلاش دانشمندا است. امی اجداد ما و شما آرمین جان قند همیشه در برنامه های روشن فکری من میگه تکرار میکنم که دو نوع بوده، یکی اجداد ما بوده که خدا ساختن، اجداد تنبل ما و شما بودن، ناتوان ما و شما بوده که خدا ساختن و دین ساختن و دیگه اجداد توانمند ما و شما بوده که علم ساختن. امروز هر آن چیز را، هر آن سهولت را که ما و شما داریم از تلاش دانشمندای عزیز است، اجداد خوب ما هستن که برای ما و شما هدیه دادن. آرمین جان قند بل بفرم، شما موافق هستین امرای من با این گپا؟ با این صحبت من میگین که کسایی که تنبل بودن خدا رو یعنی کسایی که بیخرد و تنبل بودن خدا رو به وجود آوردن، اینو گفتین شما؟ بله. البته من فکر میکنم که شما ساختن کانسپت خدا نمیتونست اتفاق نیفته بر اساس
طبیعتی که یعنی جوری که مغز ما کد شده، ما اگه این فیلمو، فیلم تمدن انسانی رو 1,000,000 بار ریوایند کنین به عقب، دوباره پلی بکنید، باز هم این دین و خدا دوباره به وجود خواهد اومد. البته دین جالبش می اینه که دین و خدا، دینای فکر کنم که مثلا یه چیزی رو عوض بکنین تو تاریخ، برگردین عقب یه چیزی کوچیکی رو تاریخ بکنین، دینها و خدایانی که به وجود می اومدن کاملا با دینها و خدایان امروز فرق داشته، ولی علمی که دوباره میاد همون علم امروز خواهد بود. یعنی چون علم بر اساس واقعیت، همون نتیجه های علمی که گرفتیم همون همیشه، هر بار که برگردیم عقب دوباره نوار رو دوباره پلی بکنیم، یعنی که اگه مثلا با یه ماشین سفر زمانی مثلا برگردیم به عقب و یه چیز رو عوض بکنیم، نتیجه هایی که دانشمندای امروز گرفتن دوباره همون نتیجه های الان میشه، یعنی چون که بر اساس واقعیته. و ولی خدایان و دین های کاملا متفاوتی به وجود می اومد، ولی باز هم خدا و دین به وجود می اومد. ببینید چون که ما یه جونوری هستیم که اصلا کد شدیم که این پارازیت دین رو بذاریم که بیاد روی مغز ما از استفاده بکنه و یک میم بشه که جامعه رو، تمدن‌های اولیه رو اونجوری به وجود بیاره. این روزه چه؟ یعنی این بر اساس تنبلی نیست، این بر اساس اینه که شما نگاه کنین کسایی که مثلا دانشمند و اینا هستن، کسایی که مثلا میان جامعه رو به این شکل عوض میکنن و عقاید جدید میارن و جامعه رو پیشرفت میبرن به جلو، یه درصد خیلی کمی از جامعه هستن، خیلی کم، با اینکه بیشترین تأثیر رو میذارن، بزرگترین اتفاقاتی که مثلا باعث شده که کاملا جامعه به طور خیلی شدیدی جهش پیدا بکنه به یک مرحله بعد، به خاطر عقایدی که توسط یک تعداد خیلی کم از جامعه پیشنهاد شده. خب و این مثلا دانشمندا و متفکران خیلی بیشتر روی زندگی میلیون ها و بیلیون ها نفر با این عقایدشون تاثیر گذاشتن، در صورتی که اکثر جامعه اصلا تو حتی نزدیک به اونا هم از لحاظ فکری نیستن. خب ما نمیتونیم بیایم تمام این آدمایی رو که توی مثلا دانشمند نیستن و توی این جامعه علمی نیستن و بیایم بگیم اینا همشون مثلا تنبل و بیخردن. شما نگاه کنین، ما عقاید جدیدی که میاد پیشنهاد میشه برای جان نوابی، ما همینجا میخوایم یک پرانتز در صحبت شما باز کنم. بفرمایید. منظور ما از اجداد اولیه ما و شما بودن. ببینین امی، ما شما انسان ها تقریبا دانشمندا میگه که در 6 الی 8 میلیون سال ما شما تکامل کردیم یا فرگشت کردیم یا دیگر گشت، که جناب آقای کسرایی صاحب مسئله گپ دیگر گشت از یاد در صحبت های شیات میکنه، ما شما به این مرحله رسیدیم. در این طول جریان اجداد مختلف ما تجربه کردیم. اگر از ما از اجداد اولیه ما شما که از درخت ها پایان شدن در افریقای در افریقا، که از صحراها مثلا صحراهایی که مثلا درختها از بین رفت و اجداد ما روی دو پا شدن و اینا شروع به مهاجرت کردن که راه بفتن، در این اثنا می اجداد مختلف ما شما با وجود آمدن که شما در مجلات مختلف دانشمندان میخوانید که هومو ارکتوساس و هومو نیاندرتالاس و اینها تمامش فسیلایشان در لابراتوارها وجود داره و اینا اجداد ما شما بوده، تلاش کردن اینا. و شما اگر در عصر یخبندان، اگر یک دفعه عصر یخبندان زمین اگر مطالعه کنین، اینجا اجداد ما بسطلا تلاش کردن که این نسل ما منقرض نشن. منظور ما از اونو اجداد است، اونو اجدادی بوده که تلاش کردن، که یک تعدادشان تلاش کرده که نسلشان منقرض نشن، ابزار ساختن که ما شما از بین نریم، و یک تعدادشان تنبل بوده، یعنی خدا را در جستجوی در ذهنشان خدا ایجاد کردن. اصلا خود خدا و دین توسط ذهنهای مریض خود همی انسان ها به وجود آمده. من نمیگم، فکر نکنم ذهن، ببینید من فکر نکنم ذهن مریض انسان های خدا رو به وجود آورده. من فکر کنم ذهن خدا، ببینید این میمه که خدا هست، کانسپتی که خدا هست، برای حیوانی که انسان هست
برای اینکه بتونه اینو قبیله هایی به وجود بیاره که این قبیله ها بقا پیدا بکنن، این میم خدا کاربرد اینو داشته برای این به وجود آورده، نه به خاطر اینجوری نبوده که کسایی که مثلا اومدن به طور از عمد مثلا برای این کاربرد کانسپت خدا رو به وجود آورده. ولی شما نگاه کنین، اگه همونجوری که سلفش جین رو نگاه میکنین یا مثلا جین خودخواه رو نگاه بکنین، خب میم ها هم مثل جین ها خودخواه هستن، خب و میم ها هم میخوان بقا پیدا خودخواه هستن و حاضرن که از جامعه های انسانی مثلا از جامعه استفاده بکنن برای بقای خودشون، خب و این کانسپت خدا یه کانسپتی بوده که خیلی کاملا بر اساس جوری که مثلا مغز انسان فکر میکنه، امیدایی که داره، ترسایی داره، چیزایی رو که احساس بهش معنی میده، چیزایی که باعث میکنه احساس بزرگی بهش میکنه، چیزایی که میترسه که احساس حقارت بکنه، دقیقا تمام با اینا کاملا مچ شده جوری که بیاد بتونه انسانها رو برخلاف تمام حیوانا با هم متحد بکنه، به طور قبیله‌ای با هم علیه قبیله‌های دیگه متحد بکنه. و اینا میم خدا و میم های دیگه چیزهایی بوده که واقعا یعنی کاملا بر اساس روشی بوده که مغز انسان کار میکرده، میدونی نظرم شده؟ یعنی این چیزی نیست که مثلا این یک نقص نبوده، نقص مغز بشر نبوده که کانسپت خدا رو وجود بوده. این واقعا بر اساس بقاء، یعنی اگه شما هزار بار بیانی بازی رو تکرار بکنین، بقای عقایدی که باعث میشه یه قبیله بر اساس قبیله های دیگه پیروز بشه، دوباره این میم های برتر به همین شکل دوباره وجود میاد. یعنی این یک فیچر بوده، نه یک نقص که این عقایده. آرمین جان عزیز نازنین، منظورتان جین خواه میفهمم، چون مثلا که من خودم پزشکی یا طبابت است، ولی در قسمت میم من نفهمیدم که منظورتان از میم چی است. کتاب را که نام بردین کتاب ریچارد داوکینز است، ما یک قسمتش خواندیم، یک چند فصلش به زبان انگلیسی خواندیم، بسیار کتاب دلچسبی است. خب اونجا میمو پیشنهاد کرده، ولی اگه میخوایم بیشتر در باره میم بخونید، کتاب Breaking the Spell با یکی از دیگه از این The Four Horsemen of the Atheist took a Breaking the Spell and مال اسمش Breaking the Spell. بله دیگه Breaking the Spell by Daniel Dennett. اگه بخوایم بیشتر به میم بدونیم، میم یه سری ببینید، یک سری میم خیلی شبیه جینه، ولی میم مثلا شما اگه نگاه کنین توی دنیای زیست، جین واحد اطلاعات از یه نسل به یه نسل دیگه، خب همون خواص انتقال ارثی از یک نسل از والدین به کودک، بله بله میشه واحد اطلاعات. ببینید مثلا همونجوری که تو دنیای کامپیوتر، خب صفر و یک بیت، هر بیت خب واحد یک واحد اطلاعاته، خب تو دنیای زیست هر جین خب یا هر نه هر جینی هر ست خب حالا یا هر آمینو اسید، حالا بگیم برای راحتی بگیم جین، یک واحد اطلاعاته، خب البته واحد اطلاعاتش کوچیک‌تره، همون مثل جی تی ای اونا، خب هر کدوم از اون کدای ژنتیکی میشه یه واحد اطلاعات. خب تو دنیای جامعه، تو دنیای جامعه انسانی، واحد اطلاعات میمه. خب این واحد اطلاعاتی که میمه میتونه هر چیزی باشه. قبل از اینکه ما انسان بیاد بتونه بنویسه، این واحدهای اطلاعاتی که از یه نسل به نسل دیگه میرفت میتونست مثلا یک شعر باشه، خب یا میتونست مثلا یک پدر به پسرش بگه که قایق رو که درست میکنی مثلا اینجوری اینجا رو اینجوری بزن، خب و این به پسر خودش میگه، بعد این به این پسر خودش میگه، خب هر کدوم از این واحدهای اطلاعاتی که مال رفتارهای اجتماعی مثلا رقص، شعر، چجوری ساختن یک قصر، یک چجوری مزرعه داری کردن، از این منظورتون مهارت هاست درست است؟ نه فقط مهارت، هر واحد اطلاعاتی که از یه نسل به نسل دیگه میره، خب الگوهای رفتاری، خب اینا بهش هر کدوم از اینا میشه مثلا یک میم، خب این میم هم لغتی خود ریچارد داکینز اینو کد کرد،
که بعدم دیگه رفت دنیای اینترنت که به وجود اومد، اصلا میم شد یه چیز دیگه، شد عکس گربه با یه سری کلمه روش، ولی قبلا یه معنی دیگه بود. و بعد از اینکه تو دنیای میم، بعد از اینکه دیگه انسان‌ها شروع کردن نوشتن، دیگه این شدت ذخیره اطلاعات به شدت رفت بالا. خب یعنی که دیگه فقط حافظه تو حافظه نبود، تونستن اینا رو بنویسن، یعنی دنیای میم به شدت رشد کرد. خب ولی حتی قبل از اونم تو دنیای میم بین میمای مختلف رقابت بود. خب شما اگه نگاه کنین که مثلا خیلی شبیه دنیای زیسته، توی تکامل دنیای زیست، تکامل دنیای میم هم خیلی شباهت داره. شما نگاه کنین که مثلا اگه تمام نقشه دنیا رو اگه ما برداریم، خب من یک ماشین درست کنم که به طور راندوم دین میسازه، یه دینسازی رندوم، جنریتور رندومه. خب همینجوری ازش دین با عقاید مختلف، با مثلا کماندای مختلف، با قانونای مختلف و اینا، با خدایان مختلف، مثلا فرض کنیم من با این رندوم دین، با ماشین رندوم دین ساز خودم 1000 تا دین مختلف درست کنم، به طور خیلی رندوم هم پخشش کنم تا روی نقشه کره زمین رو همه جا. خب بعد من هم این 1000 تا دین رو 10000 سال صبر کنم که ببینم چی میشه. شما اگه نگاه کنیم بعضی از این دین ها از دینای دیگه به طور رندوم قدرتشون بیشتر خواهد، به طوری که بعضی از این دین ها مثلا داستانایی که داره، عقایدی که داره، باعث میشه اتحاد بیشتر به وجود بیاد، باعث میشه که دشمن سازی راحت تر به وجود اتفاق بیفته، باعث میشه که از ترس مردم بهتر استفاده میکنه، از امیدهای مردم بهتر استفاده میکنه. بعضی از این دینا مثلا یه سال میگذره از بین، انقدر چرته، انقدر کاربردش کمه که مثلا یه ساله از بین میره. خب بعضی از این دینا 10 ساله از بین میره، بعضی از این دینا 50 ساله از بین میره. بعد از این مدتی که اینا، بعضی از دینا میاد از دینای دیگر رو قورت میده، اصلا بعضی از عقایدش رو میگیره قورت میده، خودش دین بزرگتر میشه. خب بعد از 10000 سال نگاه کنیم، این 1000 تا دینی که من به طور رندوم پخش کردم روی کره زمین الان شده 5 تا دین اصلی تو تمام دنیا. دقیقاً عین مثلا تکامل بین حیوانا که مثلا میان رقابت میکنن با هم. خب یعنی همونجوری که مثلا جین ها ببینیم، یک حیوان و یک گیاه و موجودات زنده دیگه ابراز جین رو میکنن تو دنیا، توی محیط. خب ما انسان ها این میما رو به همونجور که جین میاد این اطلاعات رو نگه میداره و یک حیوان میاد این عقاید رو ابراز میکنه، جامعه هم ما به عنوان یک انسان این عقاید رو داریم این برمونور می نویسیم و توی کامپیوتر و توی کتاب و توی شعر و این چیزا، توی هنر رو اینا نگه می داریم و یک جامعه میاد اینو ابراز میکنه و این جامعه ها میان این میما رو با هم، مثلا یک رقابت بین دوتا میم هست، مثلا یک رقابت بین میم کپیتالیزم علیه میم کامیونیزم، که مثلا فرض کنیم میم کپیتالیزم اومده میم کامیونیزم رو شکست داده. من ببینید یه فرقی هم که انسان داره که میتونه دنیای میم رو به وجود بیاره با حیوانات دیگه، اینه که انسان خیلی دنبال روه. یک انسان، فقط یک انسان جامعه گرا نیست، ببین حیوانات دیگه هم جامعه گرایی دارن، میان گروه تشکیل میدن. یک گروه تشکیل میدن و جاشون تو جامعهشون مهمه، مثلا تو یک گروه شیر، یک شیر نر جاش باید نسبت به شیرهای نر دیگه باید بیاد خودش رو نشون بده که قوی تره، شیرهای ماده هر کدومشون جای خودش داره، گوریلا ها مثلا هر کدومشون، اینا هم خودشون جامعه دارن. خب ولی این توی این حیوان ها هیچ وقت دنیای میم به وجود نمیتونه بیاد، به خاطر اینکه حیوان ها از انسان خیلی فردگراترن. خب یک انسان خیلی دنبال این دنبال رو بودن انسان، ببینید کسایی که مثل من و شما و خیلی کسایی که تو لایف چت هستن دنبال رو نیستیم. خب ما کسایی هستیم خیلی فردگراییم، خودمون اومدیم داریم سعی میکنیم که ببینیم چی درسته چی درست نیست، به جای که دنبال روی جامعه باشیم بیایم ببینیم که عقادمون چی باشه. خب ما درصد کسایی که مثل ما هستن درصد کمی از جامعه هستن، و البته این مهمه که ما درصد کمی از جامعه باشیم، برای اینکه اگه مغز انسان جوری تو طبیعت طراحی نمیشد که دنبال رو نباشه، ما اصلا تمدن نداشتیم، ما دنیای میمی به وجود نمیومد
که تمام جامعه بیاد یک حیوان انسان وقتی جامعه به دنیا میاد از همون بچگیش هدف اصلیش اینه که بیاد ببینه که بابا چیکار میکنه، مامان چیکار میکنه، جامعه چیکار میکنه، من باید چیکار بکنم. میگم باید وکیل شی، خب پس من باید وکیل شم. اگه مزرعه داری، خب من باید ببینم که اجدادم دارن بهم میگن من چجوری رفتار کنم، چجوری رفتار کنم. این دنبال بودن یک انسان ممکنه از نظر فردی به ضرر خود اون آرمیجان قن امی تمام رفتارا رو شما از محیط یا از اطرافیای خود میآموزیم. نه فقط این فقط بر اساس این نیست که ما اینو از محیط یاد میگیریم. ما یک میل داریم، ما البته ماها نه، ما خیلی ما فرق داریم با بقیه جامعه. خب اکثر انسان ها یه میل شدید دارن که خودشونو قضاوتی که میکنن خودشونو با آینه جامعه است، یعنی میخواهن دنباله جامعه باشن که جای خودشونو جامعه بدونن و معنی که پیدا میکنن بر اساس که جایی که جامعه بهشون میده و جوریه که جامعه بهشون نگاه میکنه و ارزشی که جامعه برای اینا قائل میشه، ارزشی که یک فرد به خودش میده. و این یک فرد بزرگترین افسردگیشو موقعی پیدا میکنه که جامعه به تو بگه که ما تو رو تو جامعه قبول نمیکنیم، تو مثلا بدی، تو به درد نمیخوری، تو کاری که باید بکنی رو انجام نمیدی. این بزرگترین جای افسردگی میشه. و مثلا کسایی که مثلا میرن دانشگاه که میخوان درس بخونن، میخوان کسایی که میخوان مثلا زن خوبی بگیرن، شوهر خوبی بگیرن، خونه خوبی بگیرن، همه اینا خیلی اکثر این رفتارها بر اساس اینه که جامعه شما رو قبول بکنه. از همون زمان قانون نشین ما اینجوری طراحی شدیم و این دنبال رو بودن انسان باعث شد که اصلا بتونه جامعه به وجود بیاد. ببینید مثلا من یه مثال برای شما بزنم. یه آزمایش هایی که میشه بین مثلا یک شیمپانزی بود و بچه های انسان، خب به این شیمپانزی ها خب یک جعبه سیاه دادن و دانشمنده میامد نشون میداد به شیمپانزی ها نشون میداد که مثلا اگه این اهرامو مثلا اینجوری فشار بدی، این اهرامو اینجوری بکشی، این دکمه رو بزنی، یک انگور از این جعبه سیاه میافته بیرون. بعد جعبه رو دادن به این شیمپانزیه، این شیمپانزیه همه اون دید که دانشمنده چه کار کرد، همه اون کارها رو تکرار کرد و این انگور رو گرفت. خب همین جعبه سیاه ها اومدن به یک بچه انسان هم نشون دادن و به جای مثلا انگور مثلا یه شکلات در اومد. خب بچه انسان نگاه کرد که دانشمنده چه کار میکنه، این اهرام رو این دکمه رو بزن، این اهرام اینجوری فشار بده، این اهرام اینجوری بکش، یه شکلات میاد بیرون. جعبه رو دادن به بچه انسان، همه اون کارها رو تکرار کرد، شکلاتش گرفت. بعد رفتن همین آزمایش یه بار دیگه تکرار کردن با یک جعبه‌ای که سیاه نیست، یک جعبه‌ای که شفاف قشنگ توش رو میتونی ببینی. خب ولی تو وقتی که میتونی تو جعبه رو ببینی، خیلی واضحه که نصف کاری که دانشمنده میکنه که این مثلا این انگوره بیاد بیرون بی خود لازم نیست. مثلا فرض کن مثلا 4 تا اهرام هست، مثلا یه دکمه و 3 تا اهرام هست. اگه حالا که توش رو میتونی ببینی، میبینی که فقط یک اهرام رو اینجوری فشار بدی، این دکمه رو بزنی، انگور میاد بیرون. دو تا از کاری که دانشمنده میکرد هیچ ارزشی برای انگور بیرون اومدن نداشته. وقتی شیمپانزیه دید که اون دو تا کارش بیخوده و جعبه رو که دادن به شیمپانزیه اون دو تا کار بیخود رو دیگه تکرار نکرد. فقط اون دو تا کاری رو انجام داد که لازم بود برای انگور بیاد بیرون. ولی وقتی به بچه انسان ها اینو دادن، این جعبه شفافو دادن، با اینکه بچه میدید که دو تا از این کارا لازم نبود که شکلاتو بگیره، چون میخواست رفتار اینو تکرار بکنه، چون میخواست قابل قبول، میخواد ببینید تو میخواد تو جامعه ببینه که مثلا بقیه دارن چیکار میکنن، من باید چیکار بکنم که تو جامعه قبول بشم. با اینکه دید دو تا از این کارا لازم نبود، همه 4 تا کار رو تکرار کرد با اینکه دو تاش لازم نبود. خب این به نظر میرسه که پس این شیمپانزیه یعنی بهتره، کارش مغزش بهتر از انسانه، در صورتی که نه، انسان تو طبیعت اصلا برای این طراحی شده. برای اینکه درسته که ببین، ما اگه همه جامعه مثل ماها بود که دنباله رو نبود، هممون فکر میکنیم ما بهتر از جامعه میدونیم. هر کسی از همون اول بخواد بیا که من کار دار جامعه رو دنبال نمیکنم، من خودم میام ببینم که چی درسته چی درسته، این جامعه بعد از یه نسل منقرض میشد. خب برای اینکه خیلی از چیزهایی که جامعه بعد از یه قبیله، بعد ببین این تکامل حیوان نیست، این تکامل قبیله است. خیلی کارهایی که یه قبیله میکنه که باعث بقای اون قبیله شده، یک فرد قابل درکش نیست که ما چرا داریم این کارو میکنیم.
میاد اگه هر همه فردایی توی قبیله مثل من تو بودن میام نگاه میکنیم میگم ما چه داریم این کار بیخودیه به درمون نمیخوره پس ما این کارو نکنیم. خب اگه همشون این کارو بکنن خیلی از کارهای خیلی از چیزایی که باعث بقای قبیله علیه قبیله‌های دیگه شده بود و ما درک نمیکردیم که چرا این کارو میکردیم انجام نمیدادیم و این قبیله منقرض میشد. برای همین برای بقای قبیله لازم شد که مغز انسان تو طبیعت یک جوری تکامل پیدا بکنه که بدون سوال بدون شک خیلی چیزا رو دنبال رو بشه. البته لازم بود که درصد کمی از جامعه مثل من و تو باشه. خب برای که اگه همه جامعه دنبال رو بود این قبیله هیچ وقت پیشرفت نمی کرد. ببین همون جور که تو دنیای زیست ما جهش داریم تو دنیای جامعه ما کسایی مثل من و تو داریم که دنبال رو نیستن. خب و بیشتر از من و تو دانشمندایی داریم که دنبال رو نیستن. خب یعنی کسایی که دنبال رو نیستن همون کاربردی رو دارن تو جامعه که جهش داره تو دنیای زیست. خب یعنی باید هر چند اگه همه جهشی باشن که همه ببین تو دنیای زیست هم یک حیوان اگه همش جهش بنده زیاد باشه که همه سرطان میگیرن همشون میمیرن. خب ولی جهش باید بنده یه مقدار کمی یه درصد کمی همونجوری که یه درصد کمی تو دنیای زیست ما باید جهش داشته باشیم تو دنیای قبیله ها تو دنیای جامعه یک درصد مقداری از جامعه باید بیاد به خودش همیشه بپرسه ما چرا داریم این کارو میکنیم؟ من فکر میکنم بهتر میتونیم این کارو کنیم. خب اگه همه اینجوری فکر میکنن جامعه پیش رو میره. ولی همینجوری که دنبال روها لازمه تو جامعه برای که جامعه کاملا فروپاشی نکنه کسایی هم که میان سوال میکنن که بگن ما بهتر میتونیم کار انجام بدیم اونا هم رول خودشون رو تو جامعه داره. بله تشکر از معلوماتتان آرمین جان نواوی قن. یک جهان سپاس. ما میخوایم که صحبت های استیون هاکینگ برتون بگویم که جناب استیون هاکینگز میگه که قبل از بیگ بنگ هیچ کدام زمانی وجود نداشته. وقتی که زمانی وجود نداشته هیچ وجود کدام خدای متصور نمیشه. پس هیچ خدایی در وجود نداره و هیچ رول خدا در با وجود آمدن کائنات رول نداره. پس اینا همش توسط بیگ بنگ با وجود آمده و زمان وجود نداشته و بیگ بنگ به اصطلاح میلیون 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 چی میگن کمتر از ثانیه بوده و ذره کوچکتر از اتم میلیون میلیون بار کوچکتر از اتم بوده که در 14 میلیارد و 500 سال قبل پیش یک انفجار بزرگ صورت گرفته و امروز تمام این کائنات را که ما شما میبینیم تمام ستاره ها و سیارات و کهکشان ها از اثر مو بیگ بنگ بوده. یک جهان سپاس آرمین نوابی عزیز قند از شما و برنامه بسیار زیبا و خوبتان و میمانای بسیار عزیزتان خصوصا ما تشکری میکنم از جوان از جناب کسرایی صاحب که بسیار علم و فهم و دانش بسیار بالا داره و همیشه دانش با بیننده های عزیز به اشتراک میگذارم. دیگه بیشتر از این ما وقت خودت آرمین جان نوابی نمیگیرم. تشکر میکنم که بنده بسیار عقیر فقیر و ناچیز در برنامه زیبای خودت. نگو اینجوری چرا میگی نگین این چیزا رو. نه من خود ما همیشه گفتیم و میگم که در الفبای دانش شما و عزیزا بیننده شما نیستم. فقط خواستم که یک لحظه اشتراک کنم و مسلم فهم و دانش از فهم و دانش شما عزیزان ما چیز بیاموزم. تشکر از معلومات بسیار خوبت شما آرمین نوابی. من جواب سوال شما رو دادم یا به حاشیه رفتم؟ خوب بود بسیار عالی بود. تشکر ما آموختم. یک جهان سپاس. دیگه ما پایان میرم. دوستای عزیز دیگر اجازه صحبت کردن نمیتم که بیان. تشکر از برنامه زیبایتان. همیشه ما برنامه شما را در صفحات خود به اشتراک میگذارم و بازم تکرار میکنم که یک جهان سپاس از شما و تمام عزیزان و بیننده و روشنفکرا و روشنگرای عزیز. وقت خوش. بدرود. ممنون. فعلا خدافظ.